و این کتابخانه اونجا منتقل شد. آقای منزوی بودند و من بودم و یه نفر دیگه بود از نگهبان ها و اینا. صحیح. این دوران سختی بود و این تا چندین سال ادامه داد این وضع، یعنی بدون مدیر، بدون سرپرست عجب. در مرکز تحقیقات، تا اینکه آقای اکبر ثبوت بله. به عنوان مدیر مرکز تحقیقات ایشون اومدن، یعنی بعد از چندین سال از انقلاب گذشته بود. در طی این چندین سال مرحوم آقای منزوی بودن؟ آقای منزوی سر جاش بود. بله درست. بله ایشون اصلا تکان نخورد و مرکز یه رونق دیگری گرفت. جناب آقای اکبر ثبوت یعنی خیلی وارد مسائل شبه کاره بودن، بله. مسائل فرهنگی و تحقیقات و اینا و واقعا مرکز یه بعد از 3-4 سال یه رونقی پیدا کرد، کتاب زیاد چاپ شد. این چاپ فهرست مشترک در زمان ایشون شروع شد و تا موقعی که ایشون بودن چندین جلد چاپ شد و بعدا هم ادامه داشت. درست. خوب اون دو تا فهرستی که من از کراچی تهیه کرده بودم مال موزه ملی و انجمن ترقی اردو، اونم یعنی دادم به مرکز تحقیقات که بعداً چاپ شد. یعنی در واقع اولین کتابی که از من چاپ شد همون فهرست نسخه خطی موزه ملی بود در سال 1983 میلادی. یعنی فکر میکنم 4 سال یا 5 سال بعد از انقلاب در زمان آقای ثبوت. در طول این مدت تحصیل هم میکردید و فقط دیگه مشغول به همین کارهای تحقیقاتی و این حرفا بودید؟ چرا؟ من ادامه تحصیلم دادم. در پاکستان سیستم تحصیل دو نوع هست. بله. یکی این حضوری هست، این شما میری ثبت نام میکنید تو دانشگاه و سر کلاس و اینا. یه غیر حضوری هست که شما خودتون درس‌ها را میخونید، آمادگی پیدا میکنید برای امتحانات و برای امتحان ثبت نام میکنید، وارد امتحان میشید. بعد من اون راه غیر حضوری را چون کار میکردم برای من امکان نبود که مثلا برم به دانشکده یا دانشگاه. و اون موقع که کراچی بودم ثبت نام در دانشگاه کراچی کردم غیر حضوری. و لیسانس و فوق لیسانس را از اونجا گرفتم، از دانشگاه، یعنی از اون فرصت استفاده کردم و دانشگاه کراچی برای من مدرک فوق لیسانس و لیسانس صادر کرد. بله. اونم رشته من اونجا رشته فارسی بود، یعنی در فوق لیسانس ما مثل ایران تخصصی هست. درسته. و اون تخصصش همین زبان و ادبیات فارسی بود که در دانشگاه کراچی یاد گرفتم. درست. همون من در 1974 که با مرکز یعنی کار شروع کردم، بله. سال 1976 اولین سفر خارج به افغانستان کردم. درست. از اینجا رفتم افغانستان، اونم برای یه تحقیقی بود. اونجا یه خانقاهی بود و درباره اون خانقاه قرار بود که تحقیق کنم. البته اون سفر شخصی بود. بله. با همون سال یه سفری به ایران داشتم. اونم اولین سفر من به ایران بود. اونم یه سفر شخصی بود برای مدت 1 ماه. اونجا در تهران بودم و یه سفری مختصر به قم و مشهد داشتم و از راه زمینی، یعنی از راه زمینی منظورم از راه افغانستان، برگشتم به پاکستان. اون 1 ماه ماندن در ایران هم برای من خیلی مفید بود از لحاظ مکالمه زبان فارسی و آشنایی با زبان فارسی در داخل محیط. و اینطور یعنی در واقع من داشتم یعنی رشد میکردم. بله. از نظر زبان و ادبیات فارسی.
در سال 1360 مرداد 360 بود که ازدواج کردم در کراچی. بله. و خانمم چون اونجا شاغل بود و نمیتونست یعنی منتقل بشه به راولپندی که من در راولپندی بله. به من ملحق بشه، به من پیشنهاد کرد که اگر شما میتوانید به کراچی انتقال پیدا کنید بله. خوبه. خوب من اینجا صحبت کردم با مدیر مرکز تحقیقات که اون موقع در مرکز کار میکردم. درسته. گفتم همچنین پیشنهادی است، جریانی است، شما میتونید مرا به خانه فرهنگ ایران در کراچی انتقال بدهید. درسته. خوب اینا با مدیر اونجا صحبتی کردند، ایشون هم رضایت دادن و من از مرکز تحقیقات رفتم به خانه فرهنگ ایران کراچی. درست. اونجا 1 سال کار کردم. آقای علی ایمانی مدیر سرپرست اونجا بودن اون موقع. یه در واقع یه دانشجوی انقلابی بود بعد انقلاب. بله. و بعد از 1 سال دیدم که در خانه فرهنگ کار تحقیقاتی به اون معنا نیست. درست. بیشتر کار تبلیغاتی و ترجمه و این نوع چیزا و این اون علاقه که من دارم به اون چیز مطابقتی نداره. و من با رایزنی فرهنگی ایران در اسلام آباد همین دفتری که الان ما نشستیم، بله، جناب آقای موسی حسینی بله، رایزن بودن. بله بله. با ایشون صحبت کردم که من میخوام دوباره به راولپندی منتقل بشم، چه کار کنیم؟ ایشان گفتن که خب شما بیاید رایزنی اینجا، شما را اینجا انتقال میدیم. که اومدم به رایزنی فرهنگی از کراچی، خانم همراه آوردم و دوباره اینجا زندگی شروع کردیم. صحیح. چند سال گذشت که آقای حسینی ماموریتشون تمام شد و آقای که وزیر فرهنگ هم بودن، آقای مهاجرانی، آقای عطاالله مهاجرانی، ایشون آمدن اینجا به عنوان رایزن. خب من اینجا بودم. خب ایشان گفتند که ما میخوایم یه مجله تحقیقاتی فارسی در زمینه فرهنگ مشترک ایران و شبه قاره و به ویژه شبه قاره اینجا میخوایم منتشر کنیم، نشر کنیم. با شما باید مدیرش باشید. گفتم چشم. و اینطور مجله دانش شروع شد. دانش شروع شد. بله. از پایه‌گذار دانش جناب علی بودی؟ خواهش میکنم. پایه‌گذار آقای مهاجرانی بودن. من به عنوان مدیر داخلی اینجا کار میکردم. از شماره 1 تا 16 تا شماره 16 من یعنی مدیر داخلی بودم. درسته. تا اینکه این فصلنامه بود یا فصلنامه بود، هر 3 ماه چاپ میشد. یعنی من به ایشان گفتم که این صرفا فارسی نباشه. درست. چون اینجا یه محیط اردو هم هست. یک قسمتش اردو باشه، یک قسمتش و ایشون موافقت کردن و اگر شما اون شماره ابتدایی را ببینید 2 زبانه هست. درست. مقالات اردو هم داره، مقالات فارسی هم داره. با این طور یعنی اون مجله شروع شد. درست. و همون موقع من برای بورس تحصیلی در ایران درخواست کرده بودم که پذیرش گرفتم. و برای من نامه رسید از ایران که پذیرش دادیم و شما میتونید اقدام کنید. این اولین شماره دانش 1363 منتشر شد. خب منم اقدام کردم و گفتند که در دانشگاه فردوسی مشهد شما میتونید ادامه تحصیل بدید. و من از کار مدیریت دانش استعفا دادم و تصفیه حساب کردم و
رفتم ایران برای تحصیل. این تنها رفتم. درست. چه سالیه این موقع؟ این همون سال 1367 بود. 7 بود. بله 67 بود. درست. یعنی تقریبا 3 سال یا 4 سال مدیر دانش بودم. 67 بود که رفتم ایران و به دانشگاه یعنی رفتم مشهد. بله. اونجا یه دوستی دارم، پیش ایشون بودم، با ایشون مشورتی کردم. ایشون یه تصویری از محیط مشهد و دانشگاه برای من ترسیم کردند که مرا منصرف کردن از ادامه تحصیل در مشهد و دانشگاه و من بدون اینکه مراجعه به دانشگاه مشهد بکنم یا اداره آموزش کنم، خودم را معرفی کنم، من برگشتم یه هفته بعد از ایران. یعنی اصلا هیچ اقدامی نکردم و این سفر در واقع بیهوده بود و هیچ کس هم خبر نداشت. اینجا که برگشتم خب کار را که از دست داده بودم و دکتر میر اون موقع به عنوان استاد مدعو کرسی زبان و ادبیات اردو در دانشگاه تهران ایشون اونجا بودن. و وقتی ایشون با خبر شدند که من همچنین کاری کردم خیلی ناراحت شدند و گفتند باید با من مشورت میکردید. من که در تهران بودم شما حالا یک کاری بکنید که درخواست کنید که شما را از دانشگاه مشهد به دانشگاه تهران منتقل کنند، چون اون پذیرش شما سر جا هست. و منم این کار کردم و خوشبختانه در دانشگاه تهران پذیرش گرفتم. خیلی خوب. و 6 ماه بعد با خانواده رفتم دانشگاه تهران. 1367 آغاز تحصیلات شد تا در وقت دکترا. بله و تا 1372 اونجا بودم. یعنی هم چیز کارشناسی ارشد پیوسته با دکتری بود و این 4 سال اونجا کار کردم، یعنی درس خوندم. خب این 4 سال اگر بگویم این بهترین سالهای زندگی من بود از هر لحاظ. یعنی آشنایی با استادان و محققان ایرانی، آشنایی با محیط ایران، با فرهنگ ایران، نه فقط تهران. این من تقریبا اون موقع بسیار شهرستان ها و اینا را هم رفتم و افرادی که اونجا بودن با اونها آشنا شدم و این کلا یعنی یه تحول و تغییر مثبتی به من داد و من هیچ وقت یعنی فراموش نمی کنم اون 4 سال دانشجویی را. یعنی اگر امروز هم کسی از من بخواد که اگر شما میخواید برگردید به اون، من حتما ترجیح میدم به اون سال دانشجویی در ایران برگردم. درست. آقای دکتر مرحوم محمد تا کی ایران بودن؟ یعنی در دانشگاه تهران استاد بودن؟ ایشون یعنی من که سال 1372 بودم هنوز اونجا بودم. یعنی پس هم دوره بودین تا در بله کاملا اون 4 سالی که من اونجا بودم ایشون بودن. بلکه یعنی 1 ماه اول من همراه خانواده رفته بودم، یعنی مهمان ایشان بودیم چون هنوز خوابگاه اینا به ما نداده بودن و بعد از 1 ماه اون کار اداری و اینا انجام شد و ما 1 ماه مزاحم ایشان بودیم. یعنی من همیشه اون لطف ایشون را فراموش نمی کنم که اون 1 ماه مهماندار ما بودن. بعدا رفتیم به خوابگاه. یعنی زندگی خوابگاه یه زندگی یک خاص تجربه بود برای من که هیچ وقت من قبلا نداشتم اونجا. اون خوابگاه متعلق به دانشجویان متأهل بود، صرفا متأهل، هیچ دانشجوی مجرد و از کشورهای مختلف اونجا خانواده بودند. یعنی آشنا شدن با اونا هم خودش آشنایی با فرهنگای درسته متفاوت بود. جاش کجا بود خوابگاه؟ این
جاش در بزرگراه جلال آل احمد. بله. یه جایی هست قزل قلعه. بله بله بله. نزدیک اون چیز میدان تره بار هست. این خوابگاه جدید ساخته بودن اون موقع. هنوز هم هست. در سفرهای بعدی که من رفتم ایران یعنی سعی میکنم یه سری به اون خوابگاه بزنم، تجدید خاطرات و تجدید خاطره بکنم. همین پارسالم که رفته بودم و این 2 سال پیشم رفتم اونجا. اجازه میگیرم که اون اتاق را ببینم و اگر اون دانشجویی که تو اون اتاق زندگی میکنه از او هم اجازه میگیرم که شما اجازه من بیام تو، چون اونجا خیلی خاطرات دارم. خوابگاه این اتاقی کوچکی بودن، فقط 2 تا اتاق داشتیم اما همه خاطرات اونجا جمع شده و خوشبختانه اون دانشجو هم اجازه دادند که من بیام و اینجوری است. یعنی خیلی وابسته به اون خوابگاه هستم. من نمیدونم چرا. بیشتر از هر جای تهران خاطرات من وابسته به اون دانشگاه هست، اون خوابگاه هست اونجا. همینطور در هر سفر سعی میکنم به دانشگاه ادبیات و علوم انسانی دانشگاه تهران هم برم و اون اتاقایی که ما درس داشتیم و اون اتاقای استادانی که الان تقریبا همه مرحوم شدن و به رحمت حق پیوستن، به اون اتاقا سر میزنم و اون خاطره ها را تجدید میکنم. خب بعد از تحصیلاتی که من از ایران برگشتم یعنی 72، خب من هیچ شغلی نداشتم و نمیدونستم چه کار کنم تا اینکه 2 سال گذشت و جناب آقای عالم نه زوئیلم، آقای زوئیلم، علی زوئیلم، بله. ایشون به عنوان رایزن و سرپرست مرکزم بودن. اومدند و ایشون گفتن که شما دوباره بیایید به مرکز تحقیقات و اونجا یه بخش تحقیقات تاسیس کردن. قبلا این بخش نبود و گفتم که شما در این بخش کار کنید و خودتون تشخیص بدهید که ما چه نوعی کتابا چاپ کنیم از طریق مرکز. و در همون سالها 50مین سال گرد استقلال پاکستان بود، 1997 میلادی میشد و گفتند این فرصت خوبی هست که ما یک کتاب خوب چاپ کنیم به این مناسبت و شما پیشنهاد بدهید. یعنی ما حدود 1 سال قبل از اون در واقع روی این پروژه کار شروع کرده بودیم و ما به افراد مختلف پیشنهاد دادیم که شما روی این موضوعات کار بکنید که بتوانیم به اون موقع استقلال و این کتاب را چاپ کنیم. و بعضیا کار انجام دادن، بعضیا نتونستن انجام بدن و ما 5-6 تا کتاب چاپ کردیم اونجا. یه آرم مخصوصی داشت اونجا هست در مرکز تحقیقات اون کتابا که خوب 1374 گفتم اومدم دوباره به مرکز تا 1377 تابستان 77 بود. من از تهران از طرف 2 تا سازمان بگویم یا کمیته کنگره ها دعوتی برای 2 تا کنگره داشتم. 2 تا کنگره با فاصله 10 روز یا 2 هفته یعنی پشت سر هم بود. یکی در ساوه بود، شهر ساوه، متعلق به سلمان صافجی، یه شاعر قرن 8 است. یکی در دانشگاه تهران بود، کنگره تاریخ علم در ایران و دعوت شده بودم. خب من میخواستم در هر 2 کنگره شرکت کنم. خب اگر در یک کنگره شرکت میکردم باز میگشتم دوباره میرفتم، این خودش یه زحماتی داشت. من از مرکز تحقیقات مرخصی بدون حقوق 1 ماه گرفتم و رفتم ایران. یعنی با مرخصی منم موافقت شده بود و من رفتم ایران و در اون 2 تا کنگره شرکت کردم و برگشتم به پاکستان و به مرکز سر کار. خوب اون روز که برگشتم یعنی
برگشتم که دیگه من اومدم. بله. خب مدیر مرکز تحقیقات که الان من اسمشون را برای احترامشون نمیبرم به من گفتند که ما عذر شما را میخوایم. عجب. گفتم چه شده؟ چرا؟ گفتن ما دلیل نمیگوییم دیگه، شما از امروز دیگه مرخص هستی دیگه. گفتم باشه، اما لااقل باید دلیل میگفتید. ما ایشون هیچ چیزی نگفتند و من یعنی اون روز دیگه از مرکز رفتم. این 1300 تابستان 1377 بود. خب از مرکز که رفتم گفتم حالا چه کار کنیم؟ خب من یه درخواستی به وزارت آموزش عالی پنجاب داده بودم برای استخدام به عنوان مدرس یافته. اون بعد از 2 ماه یه مصاحبه شد و من اون مصاحبه را گذراندم و قبول کردن. درست. و در آخر اون سال برای من حکم استاد فارسی در همین دانشکده گوردن راولپندی صادر شد. درست. و من در 8 دی ماه 1377 آغاز به کار به عنوان استاد زبان فارسی استاد فارسی در اون دانشکده شروع کردم و تا 19 اسفند 1392 بازنشست شدم. یعنی آخرین روز کار من در اون دانشکده 19 اسفند 1392 بود. اسم دانشکده رو فهمیدید؟ دانشکده گوردن کالج. یه دانشکده دولتی است، خیلی خدمت داره. درست. فکر میکنم 1894 میلادی تأسیس شده. یعنی الان 100 فکر میکنم یعنی 30 سال تقریبا. بله. این در واقع این دانشکده متعلق به میشنری امریکایی بود و همون اداره میکردن. درسته. و الان دولت پاکستان یعنی دولت پنجاب در واقع اون را گرفته و زیر نظر وزارت آموزش پنجاب هست. بله. خب این در واقع این نزدیک به 15 سال هم استاد زبان فارسی. بله تقریبا 15 سال میشه. خب این در واقع سرگذشت سفر کوتاه بود. و بعد از بازنشستگی عذرخواهی میکنم تو طول این 15 سال باز با مرکز تحقیقات ارتباطی داشتی؟ اون الان عرض میکنم. بله یعنی الان بعد از بازنشستگی که الان تقریبا 11 سال میشود. و من دیگه تقریبا خانه نشین هستم، هیچ جای کار نمیکنم و هیچ نوع یعنی فعالیتی بیرون از خانه به اون صورت ندارم، مگر یه سفری برای کانفرانس و این چیزا باشد. درست. وگرنه همش در خانه هستم.